وقتی که صفحه رویت رو باز میکنی، شما اگر یک پروژه قبلا اجرا کرده باشین در قسمت ریسنت فایلز نمایش داده میشه، یعنی فایل هایی که اخیراً من کار کردم و اینجا برام نمایش داده میشه. یعنی لازم نیست برید از قسمت مدلز اوپن کنید فایلتون رو باز بکنید. اگر فایل رو مثلا تا چند روز قبل کار کرده باشید میتونید از اینجا هم یک دسترسی سریع بهش داشته باشید. حالا برای نمونه من یک فایل اینجا براتون باز میکنم، دوباره کلیک میکنم. چون ورژنی که من قبلا این فایل رو باش کار کردم رویت 2023 هست، ولی الان رویتی که رو سیستمم نصب دارم ورژن رو به ورژن بالاتر تبدیل میکنه تا بتونه بازش کنه. این الان به من بگید توی قسمت پالت پراجکت براوزر الان کدوم طبقه فعاله؟ گراند فلور فعاله، چون هم اینجا اسمش نمایش داده میشه، هم اینجا معلومه که این طبقه فعاله. حالا بخوایم این فضاها رو بررسی بکنیم، یه توضیح کلی در مورد اینکه ما به چه صورت میتونیم یک فضای معماری و اجرایی رو توی این برنامه مدل بکنیم بهتون میگم. جلسه قبل گفتم وقتی که روی این فرم مثلا سه‌بعدی خونه کلیک میکنیم فایل به صورت سه‌بعدی نمایش داده میشه بچه‌ها. الان اینها لول های این صورتی ها لول های ارتفاعی هستن که به عنوان مثال نشون میده ارتفاع بین همکف و طبقه اول برابر با مثلا 4 متره. هرچی که بریم توی الیویشن ها نگاه بکنیم، ببین من الان مثلا از هر طبقم 3D view گرفتم، 3D view هم اینجا هست، درسته؟ 3D view مثلا برای گراند فلور گرفتم یا 3D view برای سکند فلور گرفتم. اینا خیلی به شما مخصوصا وقتی که دارید پرزانته میکنید، مثلا پلان طبقه همکف رو گذاشتید، یک 3D view هم فقط از طبقه همکف میذارید، مخصوصا برای پوسترهایی که شما لول دارین 3D view ها رو دیدین دیگه، مثلا از طبقه همکف شروع میکنه 3D view همکف رو میذاره. به همین خاطر اینجوری لول ولی با فاصله، انگار شما یه کات کردین پلانو. مثلا تو پوسترهایی که بر مسابقات بین‌المللی شرکت میکنید حتما باید این قسمت آنالیز سه‌بعدی پلان رو بذارید، چون خیلی اطلاعات خاصی رو مشخص میکنه براتون. حالا نیا کنید بچه‌ها، اینو میخوام بهتون بگم. الان ما گراند فلور هستیم، یه دونه 3D گراند فلور من اینجا ایجاد کردم، اینو ببینیم. اگر تغییر کرده باشه یعنی سکشن باکسش رو تغییر دادم که الان تغییر نکرده. بچه این سکشن باکسه تو قسمت پالت پراپرتیز. شما تو قسمت اکستنت یک آیتمی دارید به عنوان سکشن باکس. وقتی که اون براتون فعال میشه نگاه کنید، کلیک میکنید روش آبی میشه، اون الان فعاله. میاد چقدر قشنگ. نگاه کنید ما تمام این پلان ها رو مبله کردیم، پلان مدرسه و مبله ها برابر با اندازه های استاندارد مدل کردن فضای کلاسه. به عنوان مثال فاصله معلم تا تابلو، فاصله بچه‌ها با میزهای بچه‌ها با هم دیگه، تعداد میزها در گراند فلور که ما این رو مدل کردیم. چه اطلاعاتی میتونیم به شما بدیم؟ به عنوان مثال کف طبقه همکف ما یک مقدار از سطح حیاط بالاتره. نمی‌کنید با چند تا پله ما دسترسی داریم به این. بعضی از پله ها هستن که لول تو لول ترسیم نمیشن، یعنی پله بین دو تا ارتفاع طبقه نیستن که مثلا از طبقه همکف تا طبقه اول من یه راه پله ترسیم بکنن، درسته؟ 2 تا بازوی پله. بعضی ها نگاه کن از همون توی لول 1 به لول 1 مثلا ما پله داریم ترسیم میکنیم. دسترسی ها رو اینجا نگاه کنید، یه دونه رمپ داریم، یه رمپ داریم که داره از اینجا حرکت میکنه میاد روی این سطح. یه رمپ داریم داره از اینجا حرکت میکنه داره میره روی سطح پایینی. حالا رمپ ها اینجا زیاد مشخص نیستن. بعد دوباره از اینجا وارد میشیم، یه فضای واسطه داریم اینجا.
بعد از این فضای واسطه که مثل یک فیلتره برای مثلا ورودی و خروجی بچه‌ها کنترل میشن، اتاقای مدیریت دارن، وارد مثلا یه فضای اداری میشیم و یه فضای خدماتی، تازه فضای کلاس ها و فضای بازی بچه‌ها اینجا شروع میشه و بعد اینجا دیگه یه دونه چی داریم، فضای گالری مانند برای بچه‌ها و یک آیتم خاصی تو اینجا لحاظ شده که بعد حالا براتون با تصویر توضیح بدم تا این فضا از نظر سیرکولاسیون فضایی، ارتباط فضایی براتون قابل درک باشه. درسته؟ خب تا اینجا مثلا اینو توضیح دادم. نگاه کن الان من برم توی 3D طبقه سوم، چون سکشن باکسم رو تغییر دادم الان نمیتونم بهش دسترسی پیدا کنم. خیلی راحت باید چیکار بکنم؟ این سکشن باکس رو اینقدر بگیرم بیارم پایین. نکن داره مقطع میزنه. ببین همین مقطعی که ما اینقدر برامون سخته بزنیم، یا توی 3D Max چقدر این مقطع برام سخته بزنم، داره همینجوری که میلیمتر به میلیمتر داریم این فلش رو میاریم پایین، داره این فلش رو نگاه 4 تا فلش داره بچه ها. الان باید با سکشن باکس کار کنید. نگاه کن این باکس ما باکسیه که داره برای شما سکشن میزنه، داره برای شما مقطع میزنه. براش هم مهم نیست از کجا، هر جا شما بهش دستور بدین. اول کلیک میکنید انتخاب میشه، آبی که شد حالا حرکتش میدیم. الان از اینجا برام سکشن میزنه، الان نرسیده، الان از اینجا سکشن زنه. اوکی، سکشنش هم 3 بعدی میزنه، میگه 3D سکشن، یعنی 3 بعدی، مقطع 3 بعدی بزن. اوکی، از میلیمتر به میلیمتر بنابر سکشن میزنه، از هر 6 بعد بعد سکشن میزنه. نگاه یه دونه که این سمت 1 2 3 4 تا که 4 تا بعد مکعبمون، از هر 6 بعد برای ما 6 بعد مکعب میاد سکشن. حالا از بالا که گفتیم، از بالا که از بالا سقف آوردیم، از این ور نگاه، از هر جا که شما این فلشا رو اینجا متوجه شدین از این قسمت سکشن زد. الان برای این سطح اینا رو داریم، یه ذره باش کار بکنید راحته. درسته؟ الان سکشن رو توی این سطح زد. این راه پله ها همه اجراییه ها، یعنی ما اینجا کف پله یا ترد داریم، رایزر داریم یا پاخور پله داریم. اینجا حتی نازوکاری روی لندینگ یا پاگرد رو داریم. اینجا بتون سازه راه پله رو داریم و همه اتصالات فاز دویی هستند. نگاه کنید بچه ها، وقتی ما تو اجرا یه دونه راه پله میبینیم، این بازوی پله ما، اون حجم پله، حالا چه بتونیه چه آهنیه، یا با پروفیل اومدیم مثلا گچ زدیم زیرش، یا با بتون ما اومدیم آرماتور بندی کردیم، بتون ریختیم توش. وقتی این بازوی پله میاد وصل میشه به فلور، ما حجم زیر راه پله، حجم زیر بازوی پله میره توی بتون سقف، کانکت میشه، متصل میشه. درسته؟ تمام اینا یه دستورای اجرایی داره که باید یاد بگیریم، دستورات کاملا فاز 2 و اجرایی. الان من سکشن باکسم رو بردارم، کل حجمم رو میبینم دیگه. اون جاهایی که حرکت کردیم یا مقطع زدم دیگه نمیشه. به این صورت کل حجم ما دیده میشه. این فایل تکمیل شده یه مدرسه نیست، یکی از فایلایی که داشته تکمیل شده. و بعد نگاه کنید اینا گره، اگه خاطرتون باشه گره‌های معماری اسلامیه، گره لوز و 4 لنگس اسمش. حالا چرا این کار کردیم؟ ما اینر یاردهای طبقاتی داریم. هر چقدر شما این ارتفاع رو 1.10 بگیرید، 1.5 بگیرید، ولی بچه ممکنه یه میزی، یه صندلی از یه جایی بیاره بذاره زیر پاش، از اینجا بیفته پایین. به همین خاطر اینها رو به صورت فخر و مدین یا مشبک ما بردیم، تمام بدنه‌های کناری و سقف رو ایمن کردیم بر بچه‌ها.
اگر ما یه پروژه که بخوایم باز کنیم اوپن میکنیم، حالا که نداریم نیو میزنیم. وقتی که نیو پروژکت برای شما باز میشه میگه تمپلیتی که میخوای توش کار بکنی رو مشخص بکن. چون ما الان میخوایم تو فضای معماری کار کنیم آرکیتکچرال دیفالت متریک رو انتخاب میکنیم. اگر نه میخواستیم سازه مدل کنیم میایم اینجا مثلا استراکچرال دیفالت متریک رو انتخاب میکنیم. اگه میخواستیم مثلا مکانیک و برق مدل بکنیم الکتریکال رو مثلا انتخاب میکرد. 2 تا تمپلیت هم که دیروز خودمون جلسه گذشته خودمون ساختیم، یعنی ما میتونیم به صورت شخصی تمپلیت هم اینجا ایجاد بکنیم، ولی باید روی یک تمپلیت استاندارد این کار بکنیم. خودمون نمیتونیم اینجا مثلا فقط اسم اینها رو عوض بکنیم. حالا روی تمپلیت آرکیتکچر دیفالت متریک کلیک میکنیم. کرییت نیو حتما روی پراجکت باید باشه که شما سیو ازتون رو با پسوند رویت بگیرید. فایلتون فایل رویت باشه نه تمپلیت، چون پسوند تمپلیت با پسوند برنامه رویت متفاوته. بعد که برنامه رو باز میکنیم اینجا نوار دسترسی صحیح، ما تو این نوار یک سری برنامه‌هایی که سریع می‌خوایم بهش دسترسی پیدا بکنیم و میتونیم بذاریم. به عنوان مثال تکست یا مثلا دیوار یا هر برنامه‌ای که یا مثلا اینجا دیمنشنز رو گذاشته، درسته اندازه گذاری رو چون دائم میخواد از بالا اندازه رو برداره بیاره، نمیخواد از سرورگ و دنبالش بگرده. به همین خاطر الان اگر من بخوام الان تکست رو از اینجا بردارم کافیه روی آیکون تکست قرار بگیرم بچه‌ها، کلیک راست کنم، ریموو فرام کویک اکسس تولبارز رو بزنم. درسته؟ وقتی که ریمووش میکنم از اینجا میره. ریموو یعنی چیکار کن؟ یعنی حذفش کن دیگه. درسته؟ بعدش که اینو برداشتم حالا دوباره میگم نه بابا من خواستم تکستمو بیارم. باید بریم از اون سرور که تکست اونجا هست پیداش کنیم یا از اون سروری که وال اینجا هست پیداش کنیم. به عنوان مثال چون تکست 2 بعدی هست، 2 بعدی دیگه ما متن می‌نویسیم، مثلا تو انوتیت من میرم تکست رو پیدا میکنم، شورت کیش هم هست TX، کلیک راست میکنم، بعد میگه add to quick access toolbar، یعنی ادش بکن به این نوار بالایی که سریع میخوای پیداش بکنی. یه توضیح دیگه هم در مورد این پالت ها بدم، چه تو قسمت مدیریت فایل ها، چه اینکه ویژگی ها یا فیچرز های آبجکت هامون، یعنی مشخصات دیوار، مشخصات پنجره، ابعادش، طول و عرض و نوع پروفیلش، همه اینها رو با این پالت پراپرتیز انجام میدیم. یعنی اینکه دری که من ترسیم کردم دارای چه ابعادی باشه و یا اینکه چقدر از زمین مثلا فاصله داشته باشه اون لغازی که مثلا حالا برای درد داده میشه، یا اینکه چه فریمی داشته باشه، چه متریالی داشته باشه، چه ابعادی داشته باشه، اینها همه با پالت پراپرتیز کنترل میشه.
ولی اینکه این دری که من ترسیم کردم تو چه پلانی هست و یا اینکه توی چه نماهایی پروژم رو کنترل بکنم با پالت پروژه براوزر کنترل میشه. اینا هم هر وقت بسته بشن ما از قسمت ویو، قسمت یوزر اینترفیس میتونیم تیک اینا رو بزنیم، مثلا پراپرتیز هم بزنیم، اینا بیاد جابجاییش هم گفتم از این بالایی میگیریم میاریمش این و هر جا که اینجا آبی بشه بیایم ولش بکنیم دوباره میره جای خودش. حالا این جلسه من یه دیوار میخوام بهتون یاد بدم چجوری با دیوار کار بکنیم که از قسمت آرکیتکچر بچه‌ها، قسمت وال شورتکیش هست WA. خب که الان وال آرکیتکچرال رو من انتخاب میکنم. هر آیتمی که شما توی این برنامه انتخاب بکنید در قسمت پالت پراپرتیز این بالا نگاه کنید، خود پالت پراپرتیز هم چند قسمت داره. اولین قسمتی که این فلشو داره میاد انواع مختلف دیوار که پیش‌فرض‌های خود برنامه هست رو اینجا لیست کرده. اوکی. شما درسته مثلا وال رو انتخاب میکنید ولی در قسمت پالت پراپرتیز میاد انواع دیوارها رو اینجا براتون لیست میکنه. اصولا برای ترسیم هایی که الان ما بهش دیتیل اختصاص ندادیم، ترسیم نکردیم، ما با جنریک مثلا یا 20 سانتی متر یا مثلا 10 سانتی متر استفاده میکنیم که الان مثلا جنریک 20 میلی متر یا 20 سانتی متر رو کلیک میکنیم. در قسمت نوار ریبن ما قسمت بالا یک سری سربرگ داریم. به عنوان مثال وقتی که ما میخوایم با دستورهای معماری مثل دیوار و در و پنجره کار کنیم، آرکیتکچر رو اول سربرگش رو انتخاب میکنیم بعد دستورا. حالا نگاه کنید من اول وال رو انتخاب کردم. اوکی. وال رو که انتخاب کردم اینجا تو قسمت ریبون این سبزه فعال میشه، مودیفای و پلیس وال. این یعنی اینکه من آمادم تو دستورت رو اجرا بکنی. ما وقتی میخوایم یه پلان ترسیم بکنیم اولین بار یه خطکش میگیریم میگیم اسکیلمون چنده دیگه، اسکیل مثلا 1/50 میخوایم ترسیم کنیم 100. پس اول باید ببینم من چه خط کشی دارم برای اندازه گیری پلانم. پس یادداشت بفرمایید از قسمت منیج میریم تو قسمت پراجکت یونیت یا UN رو تایپ میکنیم. خیلی با این کار داریم، یاد بگیریم که UN تایپ کنیم. پراجکت یونیت که میزنیم پالت پراجکت یونیت که باز میشه بچه‌ها ما دیسیپلین رو روی کامن میذاریم یعنی رایج. بعضی وقتا ما الکتریکال میخوایم کار کنیم، بعضی وقتا برای داکتا میایم دیسیپلینمون رو روی HVAC میذاریم حالا در اصطلاح خودمون. خب یا مثلا لوله های تاسیساتی میخوایم کار بکنیم روی پایپینگ میذاریم. ولی الان یا الکتریکال داریم کاندویت های برق رو میخوایم ترسیم بکنیم، ولی دیسیپلینی که الان تو فضای معماری میخوایم ازش استفاده کنیم کامن یا رایجه. در قسمت لنت یا طول اینجا کلیک میکنیم. الان ما میترز رو میزنیم. راوندینگمون یعنی چی؟ یعنی چند رقم بعد از اعشار به من نشون بده. نگاه کن تا 2 رقم بعد از اعشار تو دسیمل پلیسز انتخاب میشه. یونیت سیمبول یعنی چی؟ یعنی واحد منم نشون بده متر این عدد. سپرس تریلینگ یعنی چی؟ یعنی اگر من 0 داشتم بعد از این عدد اعشاری نشون نده. الان بچه ها نگاه کنید واحد من وقتی که آرکیتکچر وال رو انتخاب میکنم بیام نگاه کن دیگه الان متر رو داره نشون میده. گفتم با اسکرول موس نزدیک میشیم. الان دقت کنید وقتی که این خدچین رو به ما نشون میده
یعنی کاملا دیوار شما چیه؟ افقیه یا هوریزنتال. هوریزنتال یعنی کاملا این دیوار افقیه. خط چینم که نشون بده یعنی داره اون خط افق رو برای شما به صورت پیش‌فرض اسنپ کرده. حالا وقتی ما میخوایم این دیوار رو ترسیم بکنیم، یا شما ببین کلیک اول رو انجام دادم، کلیک دوم رو انجام ندادم. اگر دیوارتون کاملا افقی باشه هم میتونید چشمی رو اسنپ کنید، یعنی من اگه بخوام 2 متر باشه همین چشمی میتونم کلیک بکنم، یا اگر بخوام 2 متر باشه کلیک دوم رو انجام ندادم، اینجا میزنم چند 2 اینتر، خودش 2 متر بعدی رو لحاظ کرد. ولی تو زاویه ها چی؟ توی زاویه هم زاویه رو نمیتونیم عدد بدیم. الان بر فرض مثال اینجا من 30 درجه بخوام 30 درجه رو اسنپ میکنم، 30 درجه رو نشون میده، دیگه سخته حالا موسمم حرکت بدم، میگم 30 درجه میخوام به طول 4 متر. بیا حالا سخته من بگم هم مثلا 30 درجه میخوام هم اینو بیارم بالا، میشه ولی دارم میگم یه ذره کارتون سخت‌تر میشه. تو قسمت لوکیشن لاین این بالا بهت گفته روی چیه؟ وال سنتر لاینه، یعنی روی وسط مرکز دیوارتو، آکس دیوارتو لوکیشن لاین میگیره. من میگم که فینیش فیس اکستریر میخوام. حالا نگاه کنید دیوار من لوکیشن لاینش کجا افتاد، اون خطینه فینیش فیس اکستریر یعنی فیس خارجی دیوار منو بگیر. تو قسمت درو یعنی ترسیم، وقتی که شما وال رو انتخاب کردید میایید روی لاین کلیک میکنید. وقتی که روی این لاین کلیک بکنید اطلاعات رو برای خطتون میاره. چین یعنی چی؟ یعنی من اگه چین فعال باشه این خطام که دارم میکشم به هم چی میشن؟ وصل میشن. اگر چین تیک نخوره، آرکیتکچر وال، اگر چین تیک نخوره نگاه کن یه خط میکشم قطع میشه، دوباره یه خط دیگه، دوباره یه خط دیگه. بعد اگه بخوام اون خط دوم گوشه این باشه خودم باید بیام اینو اسنپ کنم بکشم، خودم باید بیام اینو بگیرم این بشه. خب پس چین یعنی چی؟ یعنی زنجیره دیگه، یعنی اتصال. بعد بیس کانسترینت یعنی که این دیواری که میخوای ترسیم بکنی توی چه لولی شروع میشه. این پایین دیواره توی لول چیه؟ بیس آفستش یعنی که چقدر ممکنه مثلا از اون لول یک آفست داشته باشه. تاپ کانسترینت یعنی که ما دیوارمون رو لول به لول ترسیم کنیم. هیچ وقت نمیایم مثلا ما بگیم دیوار ما از کف طبقه مثلا 3 متر بالاتر. اینجوری که وقتی که بگیم، وقتی که آن کانکتدش بکنید یعنی که اینا دیوارها به هم به لول متصل نباشه. آن کانکتد یعنی نیاد به چسب به لول. کارفرما میاد میگه که تصمیم گرفتم ارتفاع طبقه همکفم بشه 4 متر. چون شما آن کانکتد کردین دیگه وقتی ارتفاع لولتون رو عوض میکنید این به لول نچسبیده با اتوماتیک جابجا میشه. پس در ترسیم دیوارها همیشه ما در قسمت تاپ کانسترینت میایم چون کنیم لول. مثلا بیس کانسترینت من شروع دیوار من لول 1 هست، مثلا انتهاش رو اگه یک طبقه باشه میگیم لول 2. حالا چه وقت ما آن کانکتد استفاده میکنیم، چه وقت ما از این استفاده میکنیم، بعد میایم اینجا میگیم مثلا ارتفاع دیوارم مثلا 1.5. بالاخره ما یه دیواری هم داریم 1.5 مترن دیگه، درسته؟ پس اونا که نمیتونیم وصل کنیم به لول، اونا باید برایشون ارتفاع تعیین کنیم. به همین خاطر برای دیوارهایی که مثل دیوار جان پناه، دیوار ارتفاع دیوار یعنی چی؟ نگاه کنیم بچه‌ها، ارتفاع طبقات رو تو روید از قسمت الیویشن یا نماها بررسی می‌کنیم. در قسمت پالت پراجکت بروزر و در قسمت الیویشن شما 4 تا نما داریم. اون جلسه با هم بررسی کردیم. نمای شرقی داریم، نمای شمالی داریم، جنوبی داریم و غربی. الان من تو کدوم نمام؟ نمای نورسم. ببینید بچه‌ها، کارفرما اومده میگه من تصمیم گرفتم اینجا 4 متر نباشه، مثلا ما مغازه داشته باشیم، اینجا پارکینگ باشه. ارتفاع پارکینگ چقدر تو اجرا؟ 2.40 میزنیم سریع. تمام دیوارایی هم که به لول کانکتد بود اینجا باش میاد پایین. من دیوارم سلکت کردم تو قسمت پارت پراپرتیز، الان روی چیه؟
آن کانکتده، یعنی متصل نیست به لول، ارتفاعش 8 متره. خب پس کافیه من اینو سلکت کنم، اینجا بذارم بگم تو متصل شو به لول 2. حالا لول 2 ارتفاعش میشه 6 متر. ببینیم اون دیواری که کانکتد بود بهش شد 6 متر. این لول بچه‌ها یعنی ترازهای ارتفاعی طبقات در برنامه رویت با لول تعیین میشن. حالا ما چطوری این لول ها رو ایجاد بکنیم؟ من یه ساختمان دارم 8 طبقه است، درسته؟ بعد از این لول ها 8 تا داشته باشم. چیکار میکنم بچه‌ها؟ همونطور که در قسمت سربرگ آرکیتکچر هستم، میام تو قسمت لول، رو لول کلیک میکنم، پیک لاین رو انتخاب میکنید، تو قسمت آفست 3 متر و 40 رو کلیک میکنید، اینجا روی لول پایین تر قرار میگیرین، یه دونه کلیک میکنید، لول بعدی ایجاد شد 3 متر و 40 تا. از این قسمت، از قسمت دایمنشن میتونید اگر باور ندارید اینجا کلیک بکنید 3 متر و 40 مشخص میشه. به همین ترتیب چندین راه داره، میتونید اینا رو کپی بکنید. حالا چون دستورات کپی و اینا رو به شما نگفتم، اینو یاد بگیرین. حالا طبقه بعدی رو میخوام ایجاد بکنم، یک راهش هم این هست که اینجا قرار بگیرم، خودش اسنپ میکنه، 4 متر اسنپ کرده. یک کلیک اینجا میکنید، کلیک بعد میاد، بعد اسنپ بشه تا اینها. ببین این خطا در امتداد هم بشه بهتره. الان طبقه بعدم اینجوری، یعنی چند راه ممکن داره. یکیش این بود که با پیک لاین بیایم ارتفاع آفست بدیم، یکیش این بود که خودمون بیایم لول رو انتخاب بکنیم، ارتفاع طبقمون رو مثلا اینجا بگیریم، مثلا 3 متر، اینجا کلیک بکنیم بیاریم این خدچین که به وجود اومد اینجا کلیک بکنیم. حالا توی لول ها من میخوام، اصلا اشتباه کردم، مثلا این لولم ارتفاعش بیشتر بشه. کافیه شما نگاه کن، اول یه کلیک میکنید، بعد آبی میشه، یعنی اجازه دارین که شما تغییرات رو روش اعمال کنید. بعد یه کلیک روی اندازه میکنید، 20 رو تایپ میکنید میره بالاتر. خب این یکی چی؟ این اگه میخواین تغییر پیدا بکنه، نگاه کن الان این 13.5 میخوام بشه 15 متر، اینم میره بالا. خب این هر کدوم که میخواستین تغییر بکنید اینجا کلیک میکنین، ارتفاع که مد نظرتون حالا طبق نقشه اینجا بهش میدین. خب هر کدوم از اینها بچه‌ها وقتی روش کلیک میکنین یه دونه قفل روشه. اگر این قفله باشه، شما این یکی دایره ها، نگاه چند تا اینجا ما علامت داریم، دایره کوچیکی که اینجاه. خب اگر اینو بگیریم نگاه کنید، همه اینها با هم دیگه حرکت میکنن. لول من اومد اینجا، درک بعد بکنید، لول من اومد اینجا. خب فقط این یه لول تغییر بکنه، این قفلش رو باز میکنم، اینو میگیرم، این دیگه اجازه داره تنها تغییر بکنه.